جان دوستی عزیز تماشابینان عزیز و ارجمند السلام علیکم. ما این شام فرصت را غنیمت دانسته طریق سیمای آزیا اچ دی مهمان خاندان شما گردیدیم. عزیزان سیمای آزیا اچ دی و آژانسی تنتنه تقدیم می‌نمایند برنامه دوست داشته شما، برنامه گپ امروز در مهمانی شمایانی عزیز است. میخواستم برای شمایانی عزیز گفته باشیم که ما چون هر وقت در قهوه‌خانه طربخانه زیتون، یک مکانی بسیار آباد و زیبا که در اینجا زیاده از 30 نمودی طعام‌های ملی و اروپایی را برای شما پیشکش میکنند و البته آش پلوی تاجیکانه با اهل عائله، با دوستان، با همکاران مرحمت نمایید عزیزان. نرخ‌ها دسترس و لیکن با مزدگیش نمیگوید طعام‌های و البته من یادآور از آن میشم که همکار دیگری برنامه ما این استودیو نواربرداری عزیزان ویدیو نواربرداران کسبی با صفت اعلی با تمام نمود تکنیک‌های زمانوی لحظه‌های خوش و خرسندیتون را به نوار میگیرند و چون هر وقت صدا پردازی برنامه ما ظفر جان خوشنگ لیبل در یک لحظه معمای شما را وابسته با صدا حل و فصل خواهند کرد. شریکی با اعتماد و با لذت ما شرکتی عزیزی. شرکتی عزیزی مال و محصولات گوشتی در بالای دسترخوان شماست. نفگانی از شرکتی عزیزی، حسیب‌های نهاری، خانم و سپزک است. شما میتوانید مال و محصولات با لذت ترین شرکتی عزیزی را در تمام نقطه‌های فروش در قلمرو ولایت و جمهوری خریدار کرده باشید. شرکتی عزیزی. یک قرصنگ بزنیم برای همکاری. میخواستم نفرانی که امروز در اینجا به حیث اشتراکداران برنامه گپ هستند به شما نیز معرفی کرده باشیم. شریف جان، عبدالله جان و مظفر جان از لایحه استنداپ. یک قرصنگ بزنیم. دوست و دادری بسیار گرامی قدری هلال‌الدین علاویدین از لایحه سانغار شو. شاعری برنامه ما محکمی بحریدین چون هر وقت امروز لیکن با کاستومی نو. یک قرصنگ بزنیم. از خود ناحیه جبار رسولوف چون هر وقت دوستان عزیز و ارجمند گاهی پولکی گاهی بی پول بهادر آمده است. یک قرصنگ بزنیم. سلامت باشید. عبدالخلیل جان از دهه آدمانش بسیار هم زنده دل رمان. عبدالخلیل یک قرصنگ بزنیم. هلال‌الدین جان دایره نواز، دایره دست، حافظ، عموما چیه که نگویم هلال‌الدین. مبارز جان دوستی عزیز ما خوش آمدید، کارمند شرکتی آزیا اچ دی. امروز دوستان عزیز ارجمند غیژک نواز را نیز دعوت کردیم. آمدی یار. یک قرصک شود دوستی عزیز ما. الیاس جان سلامت باشید. خوش آمدید دوستان. همین تماشاگران عزیز و ارجمند در هر برنامه در آغاز کم کم یک شوخی میکنیم. همین نگاه کنیم اگر این زمانه به حاضر چی هست همه بسیار گوید ماشین ها بسیار و این دفعه گفتیم درباره منتو گپ زدیم، تشبیه گپ زدیم. اگر با ماشین اگر ما تشبیه دیم اگر من اشتراکداران برنامه گپ کی به کدام ماشین مانند است مثلا شما تراکتور به مانند. تشکر زیاد از دولان این خیلی گپای شنیدن من خیلی خوشنودم. خب عبدالخلیل جان مثلا گریم این کس مثلا دوره‌های سویتی 011 بود که ژیگولی یک طرفش کلاسیک یک طرفش سلامت باشن. چی گفتی؟ مانند و هلال نکا 24 به مانند. 24 با ولگا 24 با رسو اژدها رو میخوره بریم
برای همین مردم میخواد سوار نمیشن. یکی مبارزان هم تو نگاه کنید. اوپل زفیرا. اوپل زفیرا. مردمی تاجیک به فریدگی اوزا. خیلی آمدی ها رکن آمدی ها رو نگاه کنید. قسمای احتیاطی شما بریم. محکمه انی سکوتی را خوش نمیکنیم. این محکمه بحری دیم به وای پراوه وای آدار کن. آدار کن. برای سوار شدن. علاوالدین جان دوستی عزیزی ما یکی از ماشین هایی که من بسیار دوست می‌دارم رنج روور. فقط کی رنج روور باشته موندگی. فقط وای بالوشه رنگش کمکک پریدگی. کمکک پریدگی. کاتش که ترکان دازه. مظفر جان نگاه کن. بهادر جان مظفر جان نگاه کن. مظفر چه ماشین ابو گویتون چی؟ مظفر جان همین پارترده میکشن. نه لابو میگه لابو. فکر من با مظفر جان ماشین شد گارکنه کاکو چیزی لشوی دنداناش بسیار. تراکتور باشه بردی دانزه. دادری من شما دادری من. شما یک خفاتون رو قش میکنید. سری کشته میبرید. بهترین من دوستی عزیزم عبدالله جان هم تو نگاه کن قد و قامت بین افتابوزای ناوی خوجان شریف جان بین نه و بازاری پنجشنبه نه کو سلفان زدگی آدم یکی به هر حال ما گفتنی هستیم که هر اون نفری که سری چنبره که ماشین می‌نشیند صحتمند و سلامت باشد دائما هستگی ماشینشون شمال گذشته است اینا که خیلی عرفیات به آدم‌ها هم خیلی میگنده یکی هستگی شما شمال گذره با فکرش شما شمال میش میگنده خب به هر حال اتوبوس گفتیم درباره اتوبوس گپ زدیم یک آدم کانتا شیر کیفچه بود است اتوبوس بروندگی به توربی هم اتوبوس خریدم هم دوزه اوگوجا همین چون قرار نگذاشته اینه حتی مغازینی عرق فروشه همونجا ایست گفت آدمی اونجا که سرش وایرون شد آقا چه خیال خیلی 12 میکره رو برفت سیم مایو گفت آخه نمی ها گفت من 34 میرفته گفته این طرفی تو رو به قلب دست بزنه به هر حال آقا این خیلی آدم‌ها که هم شب‌خوار زندگی کردن یک تا راهبر شوفری ناو گیفتیان کار بایو یعنی شوفر بهش işte خیلی زبدید کنید ماشینایو نامتان چیزی شمایه کارگری ناو شوفری ناو گفت فامیلیا محکمه گفتیم نه مایلا نامتان چیزی گفت کلام فامیلیا محکمه گفت نه نامتان گوید مامان نامتان گفت نامم داداجان گفت های کنید محکمه اما درباره رئیس گفت زدیو یعنی شما مجلس به دوشنبه رفتگی این کاری شدگی همین هم تو گذشته شده همون کوی وای نماشه اخبار هم تو گذشته بالونده یک بار دور شده است یک طرف بگیسته ابا چی نمیشه است حوزی یک کمتر سبک شوم گفتم فرام دست وای شما سوسه بود است داریم باشه تحقیر باشه تای کرم دست وای این همه چیزی گالس تو کتی اخبار نگاشتن زور بود است همون رئیس گفته دو حاضر بعضی کارخانه ها رئیس گفته گام میزنن که کارگرا یک تشبه فقط باس گفته گام میزدند رئیس رفیق باس من همین یک دو سه روز جواب دید من جنازه اوچنبه رفتنم در کار کجا جنازه اوچنبه همین امروز ساعت 12 جنازه من سراغش نرفتم تلفن شد اون روز جواب گرفته بودید که هفته گذشته سه روز جواب گرفتم اوچم گذشته حاضر این اوچی دیگر هم زنگ زده من گفتن بابام 4 تا زن داشته بودیم درباره کاری شده گاوزیمو دو تا دوستا بودن یاددیگشون هر دوشون آدمی سخت بودن اون یاددیگشون جماد گفتن مسخره میدادن زیقنه گفتن مسخره میدادن هر دوشون بین همدیگه شرط بستیان گفتن که بیتون کیم همه همین پولی کم خیر میکنه گفته پولی کم همه پولی کم خیر میکنه یا چون برام دنو پیشی طالبانده رفتنو 5 درم داده طرفین جداش میتونی نگاه کنید که نشان فاس که امروز دکاس بگیر گفتن دوگانه صحبت کروس دوگانه جانم یک هفته 7 روز باشد پاچوت من 3 بار میبینم خلاص گفتستی و یا شام نگو من 4 بار اتون شوید نیست تو گفت این درباره شوید تو گفت من نمیدونم همون دوتا دوگانه وای پوستینی و فروندگی بیابون گرم همه جا قوم دکاس برفتاست یک تا دوگانه گفتاست که گنده گرم شدم اینا بینچ خیلی عرق کردم چاک کنیم گفت ویم ها پیشته کشاخی یک مهمان از خارج آمده است بعد آوردیان اکون تاجیکا مهمانداری نقص کو همین آشی پلوی یک به یک با آوردیان و خوب هم ضیافت دادیان سانی وای هم بیشتی ها همین آش با مزه خورده سو یک میشند که شکم درد کرده است
بعد گفتم دست چپ وجود منو برید بردیان اونجا بردن که باز یک دقیقه 12 است وای داد گفته در زده است داوید رفته چی گفتم شکمم درد کرد و زور زنم چشمم کور شد گفتن که نترسید سوید مرد گفتن و همون مهمانه اومد دیلاش بزده سو رئیس کارخانه اومد переводчикаш будиги کارخانه اومد و چشم سکرتر گفت که این سیت نیمجینی ها کافی کن گفت من переводчик دوتا یا نیمجینی گفتم همین یک چیز دیگه کلمه مغامبیره میدونم تو میسی مغامبیره چی خیلی گردن قاف سکن کاربا باینی یک ایسوف تنبال گفته که آدم 80 ساله گنده مغامبیر بودن 80 من برای افسوس میکنم میمونم این چیزایی بودو بیافتی ما کی بمیموند یا فهمم چه میسیت پسرم کدومش مغامبیر گفته عبدالله جان گفت لبای دادا اینجا بیا بچه حاضر همین دری کوچه برو اگر بناگو زمیننده $100 باشد خم شده میگیری میگوید وای داداش برفتی کو شمال هم تا بعدارت ممکن قپن افتاست قندو تازم من تو که فخر میکنم ایست کنی فلان چی جان اینجا بیا چی ها آمده است همین کوچه برو دختره کوی خوش رو باشد اگر نگاه میکنی میگوید من چیزی نگاه میکنم و ها نگاه کنند من گفتم این قندو تازم سیومش ها بدریدی اینجا بیا خدا تام بید گفته است اما بدریدیم به همه بود بیافتی داده است حالی شمال گفتیدو یک مردک نیست بی شبنده اکن وای شدیانو یک سبک شده بیام گفته بریم به برامده درامده آمده همه جاشان تر بود از زنشان ها بارانی سخت بارد است میگود نه شمالی سخت شده است یک سوداگری هم یادگیری موندن در کار حیات به دوری 45 سالدادگیری اومدن جنگ به گرون رفتن به خوجان به رسود سالداتوی چیندیان بچه یوشیوش از پنجشنبه هم یک سوداگری با قوت قبل گرون رفتند جنگ به 40 خودم وای به کریاچی توشکه میگود وای بلاروسیا به فرانت به گیر автомата گیر انداز گود اگر تیر گیر گرونت این وای یارو دوستو گرونت گود اگر من автомата حیاتم نقل من سوداگر بودم من نمیتونم این تیرو تفنگ فهمش من نمیرم تو سوداگر ها گود اگر نباشد تو یک تا وظیفه گفتیان کماندیرش همین روز میری یک 10 تا پلین به گرون میگفتیان من تو هر یک دانی پلین به گرون اومدگید به 10 سامانی میتیان گفتیانده 10 سامانی وای پگروز برافته است بیگانی شامانده اومده 100 تا آورده است اوی این قدم ول آورده گون اگر من هم قدم یافتم نمیشد همش این به زورم نمیرسد کماندیر گفته است نباشد گفته است میخوایم مالش پلین به 100 تا آورده گفته است 5 سامانی میتیم همش گفته است نه کماندیر التماس 5 نمیشد این خودش اپتیم حفیظ فرمان نام یک شب یک تا دختر تاریکینده آپیش قبرستانی گذشته است که بوده سو تاسیده یک تا مادر آپیشش برونده ها دخترم تاسیده است میگود ها گنده تاسیده است میگود و مادرکم میفهمم زنده بودی که منم گنده میتاسیدم گفتم مالیس باینی شوفیروی کمازیستو با مالیسی کلام شد هم شوفیر پور رئیسشان برامدم که ما باید که باری مردم افتیست دار ترق شد عبدالرشید اومسوس بود که تینجی میگود عبدالرشید میلتق کی اومسوس است شهر میلتقی عبدالرشیدم درامده است یک تا گپ آمد با من همین رئیس به برفتگی یک ماه خانی من با کی هادر اومده گفته است می پرو نمازی تو میلتقی روز کند و قفا آواز شده است همه به تیراد نمیرسد همه حیات میخواد خب تماشاگران عزیز و ارجمند این ساعت برنامه ما از یک چند صحیفه ها عبارت است و صحیفه اولین من بسیار میخواستم که شاعری برنامه ما درباره یگان اشتراکچی شعری هجوی خودشون رو پیشکش کنند چی گفتید؟ البته مرحبا مخکجان و این دفعه درباره سمغار شو این دفعه درباره تماشاگران عزیز و ارجمند نفری که دویم پسی کامera است سروری آزیا اچ دی پرودوسری برنامه گپ اعظم خان یک بار اینجا بیاید دوستان یک توکای شما از اونجا استفاده یک دعوت کنیم بچه‌ها کنیم بیاید اینجا بیاید دوستان توکای هم میبخشید از اونجا استفاده شما راهبری میکنید یک بار شنید اینجا بس بدگید مقام جان دل خالی کنید دوستان دل خالی کنید گپاتون باشد رویم بگویتون ما همین من مقام جان درباره من رئیس محترم من امروز شعر میخونم خصلت نامه رئیس
همین برنامه با همین روبروی ما میشینن لیکن همین تماشابینان نمیبینن برنامه خیلی این کس می رهبری میکنه. یعنی که درباره سروری آزیا ایچ دی میخونیم. آخرین سخنهای محکمه باردین طریق تلویزیونی آزیا ایچ دی. مرحبا. رئیس اعظم خان اکبر 10 پنجه او هنر حیران شدم شمرده اصلش دختری گرده گاهی باشد او شافیر گاهی باشد او شاعر در برنامه گپ هم باشد او پرودیوسر در رو برو نشسته می بردارد او دسته می کند 100 اشاره می کند او نظاره می خواهد که از خنده روده ها شود کنده رحمت او هم استاد خنده هم رئیس ارزنده از اش هرگز نمی تاند دل کنده شاید که باشد گینی کارهای او گرینی در یک هفته 8 روز کار این بیام هنر در کار بر ذنب این هر هفته توی می رود وقت یافته همینش نگویدم نیبود رکلام این در توی باشد برنده نرخش بالاترنده از پشت این قدر کار او کمبغل یا پولدار سوا نمی داند این را کس چون که خاکساریش بس یک کنده زنه رحمت رقیم جان راستی گپ چلاوی پشتی آدم دیدگی بدمی روبروی آدم با چلاوی انکوندی سادیم باور کنید زمانی جدا ویان زندگی کرد من اصلا همین چند نام خورده شده کاره بینید همین خیر قایدش همین خب محکم جان شما پریشان نشوید غیر از تلویزیون آزیا ایچ دی ولایت صحبت تلویزیون تنین های تلویزیون دیار های تلویزیون اس ام یک های همون به خدا خواهد شما بیکار نمیمونید یه همینش شنید بعد مصلحت میکنیم سلامت باشید یک قرصک برای دوستی عزیز ما پیش از رفتن نباشد یک تا منم لطیفه پرتفته بروم البته این یک اویله زخنه ها بود یعنی همون اویله خیلی سخت زخنه های بوه هاشون گذشت یعنی اکن از این شهر به اینها همون دوره های شوروی بود از دیگه تلگرام فرستاندنشون در کار اکو اینها زخنه کو پولی مول دادن به دلشون لواس میکنند نیبرشون فرستاندن گفتن که همین گپی مول ننویس اونجا هر یک حرف پول میتید کو گپی مول ننویس کو تکک نویس که ویا فهمد گفتن سونی نیبره هم رفته بووم ادا گفته تلگرام نویسیان پگاش به جواب آمده است اون طرف اخیشاشون ای گفته خیلی من به اجازت می شریف جان جاشون اشغال کنم رحمت محکم جان گوزنون بینون به موقع بکن محکم جان که خیرخش میکنم همین برنامه تمام شده شما هم به اجازت این برنامه شاعری نو یافتن در کار بود محکم جان که رنگتون سفید شو خوشرو شده دیگه لیکن دوام میدیم نباشد بعضی مادرها هستن که مثلا دخترشون شوهر بمیتیان برزم این با پریشانده و هر روز تلفن کرمیستن حتی میخه مادر تلفن کرست دخترم نازمیت درست می سلامتی نازمی شو چخه درست می نازمی دقت نکروس می نه دقت نکن انیق می چیزایی گفته که گران دوست می همیشه گران دوست می کامپوش سوسی میخه مادرها و حیران میشن بیمارخانه اپراسیون گذراندن سال دکتر همش نقص گذراندگی همون بیمار رو گفتن که منه تمام اپراسیون همش ناز گذاشت همش زور اهمیت شما افیسال زنک تبریک گدگر ویم یه اکا این چی من چه زنک من اپندیسیت بام دیگه بودیم گفت همین زنکای نازون نزاش بخوشم نه خانهش به مهمان آمده سو پیساتشه جهازه دیپلم جام بچه هم یک چای دم کده بیام مهمان اما کد آمد گفت این نام نبیره تو دیپلم جام می چوه دیپلم جام مونده که شما گفت اینه نامش دیپلم جام دخترم شهربا خانده دیپلم گرام می بیام گفته رفته همین آوردگی دیها کیمیا بچم زنک کیمیا بچم وای
گوساله دو تا پاچکش که راست میستون افته ریپتیس تکریم گوساله من میستاد میغلطد میستاد بعد پاچک دو تا بعد راست میستیم کم نیستیم بعد دیست شون همونجاست وای بار بر یاد نمیگیرد شما نمیخوای بودی دواسر شنده بعد yakta odam ve çümeliye çizemiyor gün normalde çümeli. Çümeli tarifi Böğürçe. Yakta böğürçe ki yakta çümeliye sirk yolda ya. Dah sol sirk bozuk adamla yolda yanı. Değişik kalori sirk ve gram yanı. Şimdi o yak çiz o adam kutu çümeliye sağda hazır menemen mefam olam gün ve kalori sirkam yakta zaten kuşta gavzene çize o adam kuftir bu diye. شریکی با اعتماد و با لذت ما شرکتی عزیزی شرکتی عزیزی مال و محصولات‌های گوشتی در بالای دسترخوان شماست نوگانی از شرکتی عزیزی حسیب‌های نهاری خانم وصف زکاس شما میتوانید مال و محصولات‌های با لذت‌ترین شرکتی عزیزی را در تمام نقطه‌های فروش در قلمرو ولایت و جمهوری خریداری کرده باشید شرکتی عزیزی Компания «Азизи» – производитель колбас и мясных деликатесов с 2006 года. Мясо от лучших поставщиков. Отборная говядина. Натуральные пряности. Уникальная рецептура и традиция наших технологов – вот секрет вкуса нашей продукции. «Азизи» – у качества есть свое имя. مراجنه‌خانه رحیمی اکو آزر ماده شدگی پیش کیلینو داماد ور شدنشون یا با مراجنه‌خانه میرن کو دو تا عمه ها عمه عروس و عمه داماد دهر مراجنه گفتی که هر دو ها کنوس کنن کشتین تکری دیگه شو کی یکم بردسیان سن دخترک و ها مراجنه خریبه دو تا عمه ها روان منو چهر ما شو دو تا گپ ما گازنیز گفت من بعضی چیزایی میگم همون چیزا دست میکشید سونی مالا زندگی میکنیم تو وکراس چیه گفت فوتبالتون نمیرید فوتبالتون با اما علاش نمیرم و بازیچتون نکنین خیر همم نمیرید بچه‌ها همم بدات کردی اما علاش نمیرم بیگوی طرف به همسیفتون چه زندم نمبروید گفت آینام دست میکشم اما آینام دست میکشم ما بنجاری مادک دوی همی زاوبنده کو یه روز مادک ol دستیزم هر روز زنش شاورجı قاوله که دوسو آخونو برودو پیشکده bir hafta güzel kalkışandı. İloyim tamamı hayattan azap kışta geldi küçük boyun göt. Zanak tümün azıcık cihaz olsun mu iftar? Zil neşe bir dakika. Uman hemin zindagi ve zikşan dakor nabudas. Yak mağdaki vaqt çok budasu. Her roz yakta sehi kanmodi ve rafta apor mepsas ki hazorta bölüşka daim meftas. Bay program ne hazorta bölüşka mı neskut? İftam onu raftas. Düğüm roz raftas. Iftas ki hazorta bölüşka daim göt veya ne göt? İftam onu mep raftas. Yagos duta poro hadışon ho koydum iftan ki biyo. Masiyat kadar iftan ki biyo min mağdak her roz ondos. Hazorta bölüşka mepsa. Biyo 500 man mepizimu mefruşimim iftan. Puxtiyam. Pagaşı bu ondas. Hamdanda assalomu alaykum. Maravat. Hazorta bölüşkte haymi göt. Ha hay göt. Jinyo göt çıkım mefruştam mi beyiftan. یک مرد کوچند رفته استاد یک زن وا خورده سو السلام علیکم و علیکم السلام من شما شناختم افتاد نفهمیدم گفت شما انیق یک تا بچی من داداش گفتاد یا تا بکرم شما کی من شما نمیشناسم انیق من شما شناختم شما یک تا بچی من داداش شما تهمت الکای سیم شد شما حالی هم من نمیشناسم انیق تهمت نکنید من خواهر نزدیک مردم دیگه من راهبر صنف بچه‌تان آخه گفتم دو تا آشنا واخوردی نه 3 ماه باز خوشتومن خوانندم به خدا خیلی کن آشنا جان خیلی خوشتومن مادر شد که وای چی نیه گفت چخیلی چی نیه 3 سال پیش من جدا شدم دختری وقت একটা بیمارخانه همشیره پالاتی و دارمداست بیماری کسلی قند خورافتگی یک تا پالاتا همشون همونجا جمع کردگی و کسلی قنده همونجا موندگی همشیری هم دارمده کسلا هم به خوبی شیرینگ فته براتاست یک تا ژورنالیست مبارز جان نه ژورنالیست امریکا شور شده یعنی امریکا من بیمارخانه کسلی روحی رفته سو سانی دکتری که سوال جواب سر کرده بود که این بیمارو آدمی درسته چخیل فرق میکنه تون گفت
oddiy guftas yak vannaga olib kelib pur mekunیم dastlashma همش yakta chumcha yakta stakan yakta fakir metim همین vannaga xoli kunton beguyim گفت وای ژورنالیستم گفت که ها این معلوم که خودش فخیری میگی تیکسان درستش گفت نه درستش پروبکی میکشد گفت شما هم اصلا پلاتی چور سایم کاروای کات خالی گفت حاضر کلین ها با عموما قبض نمیشه و پیش بود کلین هم تو گوت کالیکش خام کنه هم فکر میبرف حاضر کلین ها این خیلی نیده یا خوشتوما نبیرش کمتر سرزنش کرد جان کریستاد کلین آمده حرف فی هم تو قبضه بو وجا میبخشید و بچی من به یاد نتید گفت است میبخشید که نخی من با یک و اینشو یاد داشتم تربیه فهم داشتم بچه خودتون به یادی دوا افتاد سینجی میگه 3 بار آخونی دیگه زن عقب داد حاضر تماشاگران عزیز و ارجمند اینجا حاضر فقط لطیفه گفتن گریمم نمیشده دیگر صحیفه ها هم گذاریم مالش می دوستان شتابه که البته صحیفه ورق کرم باین تماشاگران عزیز من پیش از همه میخواستم دوستان عزیز و ارجمند اشتراکچیان فعال برنامه گبرو یک بار دیگر خوش آمدید گفته باشیم و در خاطر آنی که شمایان عزیز لطیفه‌های بهترین میدونید باز حافظی بهترین هم هستید مرحمت کدام سرود را امروز شما تقدیم می‌دارید مقیم جان ما مانا دیروز خودتون خبر دارید از دولت ازبکستان از چاره‌بینی خیلی بزرگ استاد شودروان فخرالدین عمرو حافظ خلق ازبکستان در شهر تاشکند گذشت ما هنرنمایی کردیم یک سرودی نو ایجاد تاجیکان و ازبکان اکی ملت دوستلاره برای مخلصان یک قرصه شعر از عالم خان اسمتی مرحبا Tacikon u Özbekanan iki millet dostlar Tacikon u Özbekanan iki millet dostlar Gavhariye hanedanan iki millet dostlar Gavhariye hanedanan iki millet dostlar روحی جانی و نوایی شاد بلسن تا ابد روحی جانی و نوایی شاد بلسن تا ابد زبی صدها داستانن یکی ملت دوستر زبی صدها داستانن یکی ملت دوستر شادی تق تقی دروازه ها تپ تپی دل هازی شادی تق تقی دروازه ها در بروی هم کشادن یکی ملت دوستر در بروی هم کشادن یکی ملت دوستر
شوکت و امام علی دادن دستی دوستی شوکت و امام علی دادن دستی دوستی هم قدم تا جاویدانند iki millat do'stlar ham qadam to jovidonan iki millat do'stlar tojikonu o'zbekonan iki millat do'stlar gavhariya xonadonan iki millat do'stlar gavhariya xonadonan iki millat do'stlar gavhariya xonadonan iki millat do'stlar خب بسیار یک سروده بهترین بود و من خوشنود از آن هستم که من مرزها بین دو دولت همسایه گشوده گردید و برادران ازبک ما به حضور من آمده اینجا از جاهای تاریخی و بسیار جاهای زیبایی ما تماشا دارند علل خصوص باز تاجیکانی ما نیست رفت و دارند و من خوب است بین دو دولت همسایه یک گرمی اینجا فرما گردید و من باور کنید اگر خودی حاضر از یادم به چی رسید تگی همون هر یک ویدیوهایی که ما میگذاریم رولیک هایی که برنامه گبر رو میگذاریم باز برادران ازبک هم خواهش کردند که یکان لطیفه ازبکی هم برای ما مخصوص برای ما من خواهش میکنم از شاگرد بهادر جان با زبان ازبکی خیلی قرقیزی و قزاقیشو من با چی میکنم مرا برای وی همون مخلصای تماشابینان درباره ازبکی انکدوت پرسید. عزیز دوستان من ازبک تریدیم. عزیز دوستان من چیگرده نه حالی سرشویش این ازبک تاجیکی چیگرده ده bir kampir yasharkan. Abed paytida ayni chasb anu tinchlik, oromlik paytida nabirasini qidirib, "Jamol" deb baqirib yurganini ushlayib, haligi chegarada turgan soldatlar yugurib kelib, "Xolajon, bu yerda baqirish mumkin emas, baqirmang. Bu yer tinchlik kerak, baqirmang" desa, "Ishing bo'lmasin baringni, men nabiramni qidirib yuribman. Voy Jamol, good. Xolajon, baqirmang, baqirish mumkin emas. Mana durbin bilan ko'ring" desa, "Jamol" deb turib, bunday durbinni olib kelib, "Jamol uyga kirdirmi?" yana bitta aytib, juf shavanaku. Bitta odam bozorga molini olib chiqib sotib, haligi arqonini yo'lda yetaklab kelayotsa, bir o'rtog'i chiqib qolib, menga qara, katta odamsan. Yo'lda arqon yetalab yurasanmi? Sen nima qilay? Oldinga tashab itarib yuraymi dedi. Fahmidlar öyle. Shimo fahmidingmi? Ha, chuvin. Yaxta shimo ya. Bo'pti ukajonim. Bitta erkak bor ekan, juda nima ayol boz ekanda. Shuning uchun xotini dediki, menga qarang, erkak dedi. Men sizga zapasno aeroport mas dedi-da. Keyin erkak ham shunday qarab, menga qara, "Sen shukr qilki, bir bitta meni reisim seni aeroportda tushadi" dedi. Xursandam az on ki nigah kunid dar berun oftob barodarov. یک چند وقتا بسیار خنکی شد. بسیار خنک شد. مثلا گریم بیرون خنک، درون خنک، می نگاه میکنیم با خنک. خیلی خنکی زیاد شد. لیکن خرسندم از این که من هواهای گرم شد. طبیعت من با از نو اولی بهار فصل زیبای سال، ایامی عشق ورزی، ایامی طبیعت بیدار شویش. انا همین فرصت ها و همین لحظه الهام آورنده شاعری برنامه ما. یعنی که محکمه باردین گرده این نفر تلفن کردن با سروری تلویزیونی آزیا کی من به شما خواهش میکنم همین دفعه شعر من شما باور میکنم و همین طور از طرف دوست عزیز ما سروری تلویزیونی آزیا اچ دی یک متنی بسیار بزرگ آمده است در هوای سروده ای اکی عزیز ما نعیم جان محکمov سروی دیلارا گذشت اکنون اینجا به سردی دیلها گذشت محکم جان چی گفتید سلامت باشید دوست عزیز خیر میخونیم
سردی دلها گذشت نوبتی سرما گذشت سردی دلها گذشت نوبتی سرما گذشت ورزیدنی یاد شده در دل شبها درباره خنوکی گاو زدیم مقیم جان اکو سلامت باشید. یک جاوا جنازه شده شد تابوت گیفته اکون برفتوسی از قبرستانی ویو پیششنده یک تا آدم همین خنوکی ها و برفتوستگی وای دادم همین تاریکی ها و برفتوستگی وای دادم گفت یک تا بچه داداش که گشته برفتوستگی بودن چیتی وکردی و بچه داداش من نگاه کرد دادا این تابوت خانی ما بود داسی همین دو تا بچه سری تابوتان رو اویده تشنه اتش اومده میبخشید این مردگی آدم من بفکرم پسرش هم نبود کو پسرش هم نه این هفته است دامادشون هم بفکرم حالی داماد دارم شکشم نه کو اینها کی گفت اینها قرض دادگی هفت دو تا دکتر بوفیتی بانیسی ویانده آبل بانیسی نشتیدو یک تا بالتیکا 9 گرامی پروفسور یک تا بالتیکا 9 گرامی گفت پروفسور ما دادرم دانشمند ما دکتر جراح میلیون ها نفر گذشته برای سودیان همه میبینن دکترها نوشته سودیان گپی کاری ناز نی همون مدیسینسکی سپیرتی خودمو نمونیم یک آدم کوچنده رفته است دو نفر سر راهان کار کرده است یک تاش چاهای همه کوفته است دویمش خاک با گشته پر کرده است تماشا میکند حیران بعد نزدشان راستی گفته است که میبخشید یک چی پرسم معلم این چی خیلی کار یک تاتون میکوبید یک تون گشته خاک پر میکنید
او یکدیگر با عذاب نمی همین کارا تکرار کرده گوید گفت که گوش کنید که ما بیرون که قبضدن ممکنه هیچ کس قبضدن ممکن نیو وظیفه این کافتن وظیفه من پر کردن اصلش ما سه کسیم یک کس درخت میشنوند همون امروز ناآمد آره ما کار خدا ما کنیم برای همون یک تا چیزی و سه کس سه تا همین بچه‌ها یک تا رهنده یامش بود چقوریش بود است همین گاوز دوستیان گوش کن گفت است این چقوری سخت چقور بود است گفت است این یک کس نمی‌کنه غلط یک تравма گیرد گفت است همین یعنی چقوری و یک تا ماشین سکوری آورده ماندن در کار گفت است مسئله پرابلم همین یگان کس غلطی شینانده گفت است بودن در کار دکتر بگو دویمش نه گفت است همین جواب یک تا گفت است بالница ساختن در کار بیمارخانه ساختن در کار گفت صاحبش چیزی بود است داناترین ده صاحبش گفت است که نه همین یامه چقوری گور کنیم یعنی بالница و کویم چیکار میشه پرابلم افندی یک استاد خانشان نشسته همسایش تخت کردی درک شد تینجی میگه همسایه شوندیم که ولی شما سیرکو بود سیرکو 40 ساله های میگه های ها کمتر تید برای تبابت گفت نه میتونم گفت این چه برای تبابت که شما ثواب میگیرید گفت گوش کن اگر تو بوینکو ما سیرکوی میدادم سیرکوی من 40 ساله نمیشد یک آدم تمام اون خدا مراجعه خدا من با یک رزق روزی یک پول ته مبلغ ته من هم یک روزی شاد بینم همیشه کلانساس پیرانساس مردسو خدا با روبرو شده است بعد از گوش کن خدا من یک عمر تو مناجات کردم التجا زاره کردم چه یک رزق روزی نداده و نکرد گفت خدا من نگاه کرده من بین تو آخر رفته یک تا لاتری خر گفته سوخ ما تو یک چیزی استودنت ها مصلحت کردن گفتن که این صحاب کردی همین تنگه بالا و میغرانیم اگر طرفی راستش کردی فراد کینو میریم طرفی چپش کردی فراد برب میریم اگر تو راست نایش کردی راست فرامده ایستاد فوتبال تماشا کنیم میریم اگر تنگ هوا و در ماند درس بمیریم دوستی خلقا انا یک توجیه قطعی دوتا امریکانیت پویسکیدی براستی سوده بودیم دوتا امریکان پیچیده که گفت است که بیاد یک تو کم کش حاضر شوخی میکنه ازدواج میکنیم گفت است پاکی تو گفت است که همون توجیه بنیاد کرده که همون کارش تما و گفت توجیه هم راه دیل که همه من نکسه دوست گفت نو گوشتی خوبم بردیانو خودیام اشکمشون سر کردیم با گاشته و دوجان کارچیه توجیه کم کارچی گفتم همه لفته غلافش بیت خونده اشنات امریکانسو این گفت است تینجمی بویمه میکنم من آواز گوشت خوک بردیم گفت است گوشت کم قبول گفت هنی احمد نتون خودش توی کد خط نه گفت است یک آدم یک شربام دستو مهمانخانه به درست ساعت 12 شب من ساعت 2 به سمالیات ما همین یک 2 ساعت من به اون تا جا همین دام گیرم گفت جون است تو یک تا خی وای های حجره های همونجا امروز این شهرانه فستیوالی دورچی ها گذاشت است انا اگر شما خواهیدگر من همونجا به جا میکنم گفت است روا دو تا کات ماندگی یک تاشنه بالی کات به حتی دورچی کروم پام رقاق پام پام کروسیانده اما جوان بناگو من اینجا به وای کنم مالش میگه بازو و آدم تو یک زنگ کو جوش شدنش این مرد کم رقنگ رقتنگ تنگ رقنگ و زنگ کم او گوش کنید گفت است من بعد 2 ساعت سمالیات که برفتم من دام میتونم کنم بس کنید شو دوره مونده خورفتم این زنگ کم وای کروسکی حاضر همین مرد گجاش خیزد من با حمله کند ادمنستراتور جیغ میزنم داد میگم میلیسی جیغ میزنم نگاه کند با خوب حاضر اگر همین حمله کند اگر داد نمیگم زچم داد میگم ادمنستراتور میلیسی جیغ میزنم بلام تو سید بلام و خوب خورد سیم است که اگر حاضر همین خیزد اگر من ادمنستراتورم جیغ نمیزنم و یا میلیسیان نکنه جیم خوب های گفت اگر ما راضی گفت گاب نیست رقم دایره‌چی و زنده دل میشن کمیسیون یک آشپز خیلی فربه شده برفتن و بعد سال نزدیک طبیب رفتن چی پرابلمه گفتن خب مرحمت من یک مشکل که اومدم ها چیگه من گویت یگان بار شکم سیرو خوراک نمیخورم لیکن همین فربهش تو رفت شدم سببش چی باشد نمیخورید میخورم اما کسبتون چی ما آشپز ها خب بیاید یک کار کنید همین از سحر تا شام آش میپزید یک قاشق وقتی که میچشید اگر چشیدید همون اندازه گرفته یگان ظرف پرتوید ها خب یک روز گذشته است اون بیگاه گرفته بدونن بیگاه بینن آشپز یک فقیر اوقات کشال برداشته برداشت نازی طبیب با بهترین علاوه که هلالدین یه روز مصلحت کردین این توی فایدهش نیه بانکی اسخاطه میزنیم گفتیم короче دو کس روحای بستگی و علاوه دین اکو کلانکی هیان اینو
Yakın mağazada mı daromda? Daromda yalinga pula girdi. Kabine yaptı. İn odamı dodiyan. Yak böyle signalizasyon kokunat tarifi sonlar ben yokru bulamam. Ama yak bir sistem olsun. Anlasız. Hele öyle değil. Konuşuna paftın. Rus diyen yak jobu. Hamma mobil bağlıvdığını girdi. Siviyeto daha gitti ki polisat kursan. İstediğinde yaktı alıvdığını kaptı gibi jobu. O çıkıyor. Hele öyle değil. Buram oya kapı değil hok. Kapatam yaktı şunu nereye kapattı? Vay hemen banka yaktı kampir faroş bu değil mi? Faroşlu kormaya giden. Vay banka seyfaş kalonku konu boyun. Sonra arız direktörü banka vay faroş taski başam. Hem kalite hem inci tidman ba. Man her şey bir durumda bir işlik şovma gar. Yak nim saat spilkan ki avarım yaşam bu. Ama ki Abdurgani Nasr'ın şu ne tincimi ama size gavgıt farzandaki yerin kirosu yapmıştı. Hakay nasıl bir karzi padron var mı? Şuma ha söylemiş at kursan şeviz gün. Hani nazı nomi keline beni de size göre apsat olur. Zamanla nito. خوب هر اون کاری که آغاز رو با انجامم دارد نه رسیدیم تماشاگران ارجمند با فرجام برنامه گپ ما میکنم که از سخنهای بامزه ما گوش شما در نخواهد کرد همیشه در لبانتون خنده باشد با تلویزیونی آزیا اچ دی بمانید عزیزان و در آخر به هر یکی شمایان عزیز تنسیتی خانوادگی را آرزو میکنیم خیر عزیزان تا برنامه‌های دیگر خداحافظ لذت برد دل و جان از پلاوی تاجیکان